با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. در این برنامه به خاطر وضعیت وخیم دارو و همچنین مشکلاتی که بیماران عزیز در رابطه با کمبود دارو دارند و حواشی مختلفی که در ادارات دولتی داره، مباحث خوبی را برای شما بررسی بکنیم و برای اینکه بهترین استفاده را از این برنامه بکنیم و مطالب خوب رو براتون ارائه بدیم، از یک همکار عزیز به اسم آقای دکتر رضا سعیدی از آمریکا دعوت کردم که ایشون قبلا در برنامه زنگ سلامت تشریف داشتن. ضمن خوش آمد به شما دکتر سعیدی. من دیگه مقدمه را میخوام به شما واگذار بکنم. این وضعیت دارو در ایران چرا اینجوری شده و به نظر شما بایستی چه کارهایی بکنیم که مردم ما و مخصوصا بیماران به داروهایی که نیاز دارن دسترسی پیدا بکنن؟ درود بر شما دکتر محمدزاده عزیز و با درود بر تمام ایرانیان در سراسر پهنه گیتی که برنامه شما رو میبینن. این مسئله دارو متاسفانه یک معضلی هست که الان چند دهه هست کشور ما رو گرفتار خودش کرده و چند جنبه میشه اون رو بررسی کرد. یکی مسئله که همونطور شما گفتیم مسئله تحریم ها هستن که خیلی اثر گذاشته روی این، چون که بسیاری از کارخانه‌های داروسازی ما به علت مسائل تحریمی از دسترسی به مواد اولیه محروم هستن و نتونستن بدهی‌های خودشون رو پرداخت کنن به شرکت‌های خارجی که مواد اولیه اونا رو تامین میکنن. این مسئله است که باعث کمبود دارو شده در ایران. یک مسئله دیگه مهم مسئله مافیای دارو هست و این یک خیلی قضیه پیچیده‌ای هست که یک سری افراد در این نفوذ کردن. میدونین که وزارت بهداشت یک سازمان غذا و دارو درست کرده که نظارت باید بکنه بر تمام تولید، پخش دارو و متاسفانه یک مافیایی درست شده در این سیستم که اونها برای این سودجویی خودشون گاهن کمبودهای کاذب رو درست میکنن، داروها رو به بازار آزاد میدن و شما شاهد هستین که دارو در داروخونه نیست ولی همون دارو در ناصر خسرو داره به فروش میرسه. یعنی کجا میاد بدون دخالت این مافیا؟ محال هم چیزی. یکی این مسئله هست. یکی هم مسئله این است بلتی که مردم وحشت دارن از کمبود دارو، سعی دارن دارو بیش از حد بخرن، داشته باشن در منزل، به دکترها فشار میارن که این داروها رو براشون بنویسن. و یکی هم مسئله فرهنگ استفاده از داروها هست که متاسفانه هم ما شاهد هستیم مردم یه مقدار در این زمینه بی احتیاطی میکنن و برای بیماری حتی خیلی ساده میخوان بیش از حد دارو مصرف کنن یا تهیه کنن، در خونه انبار کنن و پزشکا فشار میارن. در حالی این مسئله خیلی پیچیده‌ای هست که از چندین جنبه میشه رو بررسی کرد که من سعی کردم به طور خلاصه بعضی از ابعاد این رو برای شما شرح بدم. خب دکتر سعیدی، خیلی ممنون که این نکات مهم رو فرمودین، ولی بخوایم یکم حالا به طور دقیق‌تر به مسئله تحریم‌ها اگه نگاه بکنیم، ببینید اخبارها و روزنامه‌های جمهوری اسلامی مرتب میگن که تمام این مشکلات به خاطر تحریم، از اونور مقامات آمریکایی و اروپایی و میگن که نه، دارو تحریم نیست به هیچ وجه در ایران. آیا غربی ها درست میگن یا جمهوری اسلامی؟ از هر دو زمینه درست هست. غربی ها میگن ما دارو رو تحریم نکردیم، ولی در عمل وقتی بانک های ما تحریم هستن انتقال پول رو مشکل میکنه و این باعث شده که این بدهی ها انباشته بشه. ورود در نظر داشته باشین که درست دارو تحریم نیست ولی داروهایی که در ایران تولید مثلا میخواد بشه خیلی از این فرایندش بستگی داره به ورود مثلا مواد اولیه، ورود حتی فرض کنیم اون کاغذها و اون وسایلی که باید اینا رو سرهم بکنن و به مردم ارائه بدن و این همین تحریم‌ها باعث شده که پروسه تولید دارو در ایران بسیار به مشکل خورده و بسیار کارخانه‌های دارویی به علت همین تحریم‌ها چون نتونستن بدهی‌های خودشون رو پرداخت کنن، شرکت‌های خارجی حاضر نیستن با این کارخانه‌های دارویی ما که در داخل هستن کار کنن و بسیار از این کارخانه‌ها متاسفانه ورشکست کنن. در حال یک ترکیبی از تمامی این عوامل باعث شده که تولید دارو و ورود دارو به ایران بسیار مشکل
شده و مسئله از مهمتر همین گفتم مافیای دارو در ایران و مدیریت این قضیه هست که این هم به نظر من شدیداً به این عوامل افزوده و باعث شده که یک بحران عظیمی الان در زمینه دارو در ایران به وجود بیاد. بسیاری از داروها کمبود هست یا نیستش و من اخیراً شنیدم که به علت همین کمبودها خیلی از داروخونه ها فقط به اندازه یک هفته به بیمار بیشتر دارو ارائه نمیدن چون که ندارن بیشتر ارائه بدن و این خب سلامت خیلی از بیماران رو به خطر میندازه. در زمینه همین هم باعث شده که بیماران به روش‌های غیر علمی مثلا فرض کنین مواردی که شما شنیدین، حالا شاید بیشتر بتونیم در این برنامه دیگه در این صحبت کنیم، به طب سنتی و یا طب اون چه گفتن خودشون طب اسلامی رو بیارن و این روش‌های غیر علمی باب بشه به علت همین مسائل کمبود داروها و این هم باز یکی از مواردی هست که مزید علت هست و میتونه سلامت هموطنان عزیز ما رو به خطر بندازه. خب دکتر سعیدی، نکته دیگه‌ای که در کشور ما متاسفانه یک جورایی فرهنگ سازی شده، شما خودتون در آمریکا سالها زندگی کردین و تدریس کردین و کار کردین، بنده در اروپا، ما اینجا داریم میبینیم که دارو بجز یک قرص‌های سردرد معمولی و مسکن‌های معمولی که همون پینکیلرز ها میگن، سایر موارد به شدت تحت مدیریت دکترها هست و هیچ دارویی مثل پنیسیلین و آموکسیسیلین و اینجور داروها رو بدون نسخه به هیچ وجه نمیشه گرفت. حتی همه ماها، شما مطمئنم تجربه کردین، برفرض یک دوست آشنایی میگه من فلان دارو رو لازم دارم برین از اونجا برای ما بفرستین. واقعا خود من شخصا 2-3 دفعه پیش اومده رفتم پیش 10 دکتر، گفتن نمیدیم نسخه، ما باید بیمار رو ببینیم، معاینه بکنیم، بعد نسخه رو بدیم. حالا 2 مشکل این وسط داریم. یکی فرهنگ مردم ماست که خود دارویی در واقع خیلی رواج پیدا کرده و هر ایرانی چندین نوع دارو و بعضی هم واقعا خیلی زیاد 2-3 تا پلاستیک پر توی یخچال‌های همه پیدا میشه و هر موقع لازم میشه یه سرماخوردگی جزئی میگیرن، سریع شروع میکنن به چند تا آموکسیسیلین خوردن. و از یه طرف دیگه همکاران پزشک هم به خاطر شرایط یه جورایی تحت تاثیر قرار گرفتن و من شنیدم واقعا یه بیمار رفته پیش دکتر، اگه مثلا دارو نده میگه این دکتر خوب نیست، هیچی حالش نیست. متاسفانه این مشکل رو چجوری بایستی ما بررسی کنیم و اگه راه حلی هست بفرمایید لطفاً. بله، این مشکل تنها راهش اینه که ما آموزش بدیم و مردم رو آگاه کنیم. ببینید این مشکل در طی چندین دهه پیش اومده و یکیش همین مسئله بوده، مسئله کمبود دارو بوده که بیماران وحشت داشتن از این قضیه و ما باید به نظر من پزشکان به بیماران آگاهی بدن که داروی بیشتر مصرف کردن لزوما یک کار بهتری نیست و برای خیلی از بیماران ساده مثلا فرض کنید سرماخوردگی شاید داروی زیادی مثلا احتیاج نباشه شما مصرف کنید و این یه مقدار احتیاج داره که ما پزشکان آموزش بدیم به بیماران و بتونیم بیماران رو اطمینان اونها رو به دست بیاریم. ولی به علت همین مسائلی که مدیریت دارویی که در ایران هست متاسفانه بسیاری از بیماران به این سیستم هیچ اعتمادی ندارن، واسه همین سعی میکنن که خودشون وارد عمل بشن و خودشون به قول معروف خود درمانی بکنن. بله. یه مقدار زیادش برمیگرده به فرهنگ سازی، آموزش مردم، آگاهی دادن، اطمینان دادن به مردم که بتونن اعتماد اونا رو به دست بیارن و اینم به نظر من که مسئله خیلی مهمی هست در زمینه مدیریت دارو در ایران. دقیقاً همینطوره. من فکر میکنم شاید در ایران، حالا آمار دقیقی متاسفانه نیست، ولی هزاران بار بیشتر دارو مصرف میشه تا نسبت به کشورهای اروپایی و آمریکایی. من یه بار به یکی از دوستان میگفتم بنده الان 30 سال بیرون از ایران هستم، تقریبا 1-2 دفعه بیشتر آنتی بیوتیک مصرف نکردم، اونم به خاطر یک بار برای دندون بود و شاید همون یک بار بوده فکر میکنم. شما هم همینجوری تا مشکل خاصی نباشه به این راحتی آنتی بیوتیک مصرف نمیکنیم، در صورتی که دقیقاً تا سال قبل از اومدن از ایران
زمستونی نبود که بیاد و بره. من 3-4 دفعه حتی پنیسیلین 1 میلیون اینا میزدن. یه بار من دکتر من فرار کردم وقتی پنیسیلین میخواست بزنه، بچه بودم یادم نمیره. منظور که مردم ما هم بایستی به این آگاهی برسن و از یه طرف متاسفانه نه صدا و سیما نه خود وزارت بهداشت میتونه با تبلیغات و آگاهی رساندن. مردم بالاخره الان قرن 21 آگاهیشون بالا رفته، وقتی مطالب درست رو بهشون ارائه بدن میتونن این درک داشته باشن که بابا برای سرماخوردگی ویروسی هیچ آنتیبیوتیکی تأثیری نداره مگه اینکه اینفکشنی باشه. اینه که امیدوارم به قول شما هم همکاران پزشک و هم سایر افرادی که در این شرایط مسئولیتی دارن بتونن کمکی به بیماران عزیز بکنن. خب دکتر سعیدی، مسائل اقتصادی و فقر یکی از دلایل دیگه این وضعیت هست که متاسفانه هم به بیماران و هم به همکاران پزشک کادر درمان و سایر مسئولین هم فشار میاره، تا جایی که روش‌های درمانی خیلی استاندارد که به طور مثال رشته خود شما ترانسپلانت هست تبدیل به یک نوع بیزنس و مافیا شده، یا بعضی هم به خاطر فقر متاسفانه میرن کلیه‌شون رو میفروشن. این مسئله خیلی داره بزرگ میشه در ایران و روزی نیست که 10 جا آگهی فروش کلیه و غیره را آدم نبینه. اینو شما چجوری بررسی میکنید؟ بله، این یک مسئله هست که متاسفانه بعد از انقلاب پیش اومد. اگه من بخوام یه تاریخچه‌ای درباره این فروش اعضای بدن برای شما بگم، میدونین اولین پیوند کلیه در ایران در 1347 در شیراز انجام شد و بعد کم این گسترش پیدا کرد قضیه پیوند کلیه در ایران، ولی بعد از انقلاب این قضیه متوقف شد و به علت تحریم هایی که وجود داشت ببینید در دهه 60 خیلی از افرادی که نیاز به دیالیز داشتن چون مواد دیالیز در ایران نبود فوت می شدن و این باعث شد که یک گروهی از جراحا تصمیم بگیرن که این پیوند کلیه رو دوباره در ایران راه بندازن و شروع کردن ابتدا از افراد فامیل این افراد کلیه گرفتن، پیوند کردن و وقتی این قضیه راه افتاد متاسفانه یک بازار سیاهی درست شد که افراد دیگه هم بیان کلیه‌شون رو اهدا کنن و به صورت مخفیانه پولی دریافت بکنن و برای اینکه بیان جلوی این قضیه رو بگیرن گفتن خیلی خب اگه کسی میخواد کلیه‌اش رو اهدا بکنه، ما دولت حاضره که یه مقدار پول که اون زمان 1 میلیون تومان بود به این فرد بده و این باعث شد که خرید و فروش اعضا در ایران راه بیفته. متاسفانه بسیاری از علما هم فتوا دادن که بله میشه خرید فروش اعضا رو انجام داد و این رو الحاظ حتی شرعی هم جایز دونستن و باعث شد که ایران تبدیل بشه به تنها کشوری در دنیا که خرید و فروش اعضا در اون قانونی بشه و این باعث شد که از همون اول یک سنگ بنای کجی گذاشته بشه که افراد بیان در ازای اهدای کلیه‌شون پولی دریافت بکنن و این باعث شد که این قضیه الان به اینجا رسیده که بسیار از افراد الان به علت فقر میان این کار رو انجام میدن. اون 1 میلیونی که دولت میداد همینطور باقی مون تا من اخیراً پارسال شنیدم که وزارت بهداشت گفته ما 40 میلیون میدیم، ولی این تنها کف این مقدار هست. در دهنده یا اهدا کننده کلیه با فردی که نیاز به پیوند کلیه در اصل اینا وارد چانه زنی با هم میشن و هر چقدر بتونن روی مبلغ با هم چانه زنی میکنن تا توافق بکنن و ما اخیراً شاهد هستیم که این رقم ها به چند صد میلیون تومان هم رسیده و عمده افرادی که این کار رو میکنن به علت مسائل فقر، تورم و بیکاری هست در ایران و متاسفانه باعث شده که اهدای کلیه که در سراسر دنیا یک کار بسیار شرافتمندانه هست به یک کار شرم‌آوری در ایران تبدیل شده و کسایی که این کار رو میکنن شرم دارن که این کار رو کردن ولی خب چاره دیگه‌ای ندارن و مجبور شدن که اعضای خودشون رو بفروشن که یه پولی دریافت کنن. ببینید اهدای عضو چه خون باشه چه کلیه باشه یک کار اتیکاله. در واقع از نظر پروفشنالی این مسئله به طور داوطلبانه خیلی هم کار ارزشمند و خوبیه. از نظر اتیکالی
و مسائل حرفه‌ای قوانین آمریکا در این مورد چی میگن؟ ببینید امریکا در سال 1984 که اومد اصلا سیستم پیوند اعضا و اهدای عضوش رو ایجاد کرد، تاکید کرد که خرید و فروش اعضا غیر قانونیه و تمام به نظر بسیار از کشورهای دنیا هم این کارو کردن. به عنوان مثال در سال 2008 بیش از 100 کشور دنیا در استانبول ترکیه دور هم جمع شدن و پیمانی رو امضا کردن که این به دولت‌های خودشون فشار بیارن که جلوی خرید فروش اعضا رو بگیره و حتی سازمان بهداشت جهانی هم در این زمینه خیلی نظارت میکنه و جلوی اینو گرفته و دولت‌ها رو تشویق کرده که جلوی خرید فروش اعضا رو بگیرن و در سراسر دنیا این غیر قانونی است. همچنین گفتن تنها کشوری که خرید و فروش اعضا در اون قانونی هست کشور ایرانه متاسفانه. و در سراسر دنیا این محکوم هست و همونجوری گفتم در بسیار کشورهای دنیا این غیر قانونی اعلام شده. دقیقاً دکتر سعید، دلیلش هم اینه که ببینید وقتی در ایران یک قانونی را تصویب میکنن یا میان یک آخوندی فتوایی میده که اصلا ربطی به رشتهشون نداره، متاسفانه تمام مسائل مختلف این قانون رو بررسی و تحقیقات نمی کنن. دلیل اصلی غیر قانونی اعلام کردن اینم که در اروپا هم خیلی مرسومه و خیلی جدی هست، به خاطر همینه که یه عده به خاطر فقر فردا نرن کلیه‌شون رو بفروشن و این به یک تجارت تبدیل نشه متاسفانه برای عده‌ای، در صورتی که اون حکومت بایستی بتونه شکم مردمش رو سیر بکنه که واقعا شرم‌آور آدم بره اصلا فکر اینی که عضوی از بدن تو بدی که بیای. حتی من شنیدم خیلیا برای در واقع تونستن ارائه خدمات درمانی، دریافت خدمات درمانی برای یک کار دیگه که بر فرض جراحی یکی داره، میره کلیه‌شو میفروشه که ببره زنش یا پدرش یا مادرش رو پولش رو تهیه بکنه بره برای خدمات درمانی. این هم جای واسه تأسف داره که نصف از اینه که کلیه میفروشن فقط برای خورد و خوراک و اینا نیست، برای یه سری کارهای دیگه سلامت هم متاسفانه این کارو میکنن. شما هم چیزی اطلاع دارید؟ بله، میگم اکثر این افراد، من خودم چون یه مقدار با در ایران مسافرت‌های علمی انجام میدادم، با بسیاری از این افراد که کلشون اهدا کردن صحبت کردم، اکثرا برای مسائل همینجوری گفتم مسائل مالی، حالا یه سری برای اینکه بتونن هزینه‌های درمان عزیزانشون رو بدن، یه سری حتی برای اینکه بتونن از هزینه تحصیل عزیزانشون رو بدن، یا به علت قرض‌هایی که داشتن رو آوردن به این. در حال در ایران الان متاسفانه فرهنگی شده که اگه شما دیگه هیچ چاره‌ای ندارین و که مشکلات مالی خودتون حل کنین، یکی از راه‌ها اینه که کلیه خودتون رو بفروشین. و واقعا جای تأسف داره چون یکی دوتا نیست آخه مشکلات مردم و با دادن یک کلیه هم این مشکل حل نمیشه، چون 2 سال بعد باز مشکلات بعدی خواهند داشت. امیدوارم که این مردم ما به یک طریقی از شر این حکومت خلاص بشن و راه حل نهایی تقریبا میتونیم برای تمام این مشکلات این حکومتی که در کنار این که نتونسته قوانین خوبی برای حمایت از حقوق بیماران تهیه و به اجرا در بیاره، از اون ورم نتونسته مسائل اقتصادی را حل و فصل بکنه که مردم مشکل اینجوری نداشته باشن. دکتر سعیدی، ما کم کم به پایان برنامه داریم میرسیم. آیا نکته خاصی در این مورد هست؟ بفرمایید، چه مسئله دارو، چه پیوند اعضا و همچنین در رابطه با دارو میدونیم که سری بیماری‌های خاصی هستن، بیماران خاص و داروهای خاصی که نیاز دارن. ببینید ما الان متاسفانه در بسیاری از زمینه‌های بهداشتی، درمانی و سلامت در ایران با بحران مواجه هستیم. حالا درسته یه مقدار از این بحران‌ها رو میشه به تحریم‌ها ربط داد، ولی یه مقدار زیادش به مدیریت این بحران‌ها و این مسائل برمیگرده و متاسفانه به علت جوی که درست شده بسیاری از افراد متخصص و نخبه از این سیستم رونده شدن و افرادی که الان هستن در این سیستم، به ویژه متولی الان که باید مسائل بهداشت و درمان در ایران را حل بکنه، وزارت بهداشت، درمان و آموزش پزشکی است و افرادی که در اونجا هستن به علت گزینش‌هایی که هست
افراد خبره و با تجربه نیستن و همین باعث شده که این افراد نتونن به خوبی این مدیریت رو انجام بدن و بسیاری از افراد خبره و نخبه متاسفانه طرد شدن، از سیستم خارج شدن و یا حتی مهاجرت کردن و این یک بزرگترین مشکلی که ما داریم و مسئله همونجوری گفتم مسئله مدیریتی هست که با این افراد و با این نگرشی که وجود داره متاسفانه حلش بسیار مشکل هست و ما شاهد هستیم که هر روز بر بحران‌ها افزوده میشه و مسائل پیچیده‌تری در راه بهداشت و سلامت هموطنان عزیزمون پیش میاد. دقیقاً همینطور. متاسفانه از طرفی هم به خاطر تحریم ها که این همه بهونه بزرگی شده، وقتی میخوایم به مسئله تحریم ها نگاه بکنیم، خب چرا برفرض کشور ترکیه تحریم نیست؟ چرا عربستان تحریم نیست؟ چرا فقط ایران تو اون وسط تحریم باعث باشه؟ مهم اصل قضیه است که به خاطر عدم مدیریت اینا در روابط خارجی تحریم ها بر ایران و تصمیماتی که گرفتن، قوانینی که درست کردن باعث شده که تحریم ها روز به روز بیشتر بشه و اون موقع مردم ما بایستی تاوانش رو پس بدن و الا در شرایط معمولی چرا بایستی کشور ما تحریم باشه؟ درسته دکتر سعیدی؟ بله کاملا. یه مقدار از این تحریم ها برمیگرده به مسائل سیاسی. بله. و متاسفانه تا مسائل سیاسی حل نشه و مسائل روابط خارجی ما کشورهای دیگه حل نشه، این مسائل تحریم ها هست و خود اینا هم خب مشاهده هستیم که در این 4 دهه است اخیر بسیار به کشور ما آسیب زده، نه تنها در زمینه بهداشت و درمان، مسائل دیگر به همین ترتیب. درود بر شما دکتر سعیدی، خیلی ممنون که به این برنامه تشریف آوردین. امیدوارم مردم ما در کنار استفاده به موقع و اصولی از دارو بتونن با ورزش و تمرین، مخصوصا پیاده روی و هر فعالیت فیزیکی سالم به بهبودی بیماری ها تا حد امکان بپردازن و فقط دارو را موقعی که لازمه و به اندازه‌ای که لازمه استفاده بکنن و از این طریق لااقل بتونن به سلامتیشون کمک شایانی بکنن، چرا که بر مبنای شواهد علمی میشه خیلی از بیماری ها را با روش های تمرین و نحوه فعالیت ها و تغییرات سبک زندگی که به اسم سبک زندگی سالم مشهور شده بتونن زندگیشون و سلامتیشون رو مدیریت بکنن. دکتر سعیدی، ما به پایان برنامه رسیدیم. اگه نکته خاصی داریم بفرمایید و الا با بینندگان خداحافظی بکنیم. نه، من تشکر میکنم از شما، نکته خوبی اشاره کردیم. تنها یکی از راه‌های درمان بیماری ها دارو هست. بیماران عزیز باید توجه داشته باشن مسائل سبک زندگی خیلی مسئله مهمی هست، مسائل روح و روانی خیلی مسائل مهمی هست و من امیدوارم در برنامه‌های دیگه بتونیم بیشتر به این مسائل بپردازیم. بازم تشکر میکنم از برنامه خوب شما که سعی داره به مردم این آموزش‌ها رو بده که بتونن به سلامت خودشون کمک کنن. درود بر شما، حتما در خدمت شما خواهیم بود. در اینجا به اتفاق دکتر سعیدی با شما بینندگان عزیز خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. روز شب خوش، خدا نگهدار.